دیگه کسی رفته بود خواستگاری، بعد از دختر پرسید اسم شما چیه؟ گفت حدس بزن. گفت بابا اسم تو بگو. گفت حدس بزن. گفت خب پس لااقل یه راهنمایی بکن. گفت اسم من یه اسمی تو همه باغچه ها هست. گفت شلنگه؟ گفت یک معلمی کدوم شهر دوست داری بری مسافرت؟ گفت سان فرانسیسکو. گفت همین رو بنویس املای امروز تو نمرت بدم. از بغلیش پرسید تو کدوم شهر دوست داری؟ گفت ما قم. خدای رفته بود راهنمای رانندگی امتحان بده، بعد رسیدن به این، با ماشین داشت میرفت، رسیدن به این علامت هلال احمر. افسر ازش پرسید همین علامت چیه؟ گفت به ماه رمضان نزدیک میشوید. گفتن که آقای مشهدی هر چی خواستگاری میرفت بهش زن نمیدادن. گفت چرا؟ گفت بابا تو به خاطر لهجته، وقت در میزنی از همون اول یک سیگنال منفی میدی، میگه کیه؟ میگی مویم. گفت چی بگم؟ گفت بگو منم. گفت خب اگه در وا کردید مویم، بعد چی خاک رو سر